سلام. قراره با هم دو تا از خوشمزه ترین سس‌های پیتزا رو یاد بگیریم برای تاپینگ پیتزا. اگه میخوای این دو تا سس‌ها با تمام ترفندهای اصلی ایتالیاییش یاد بگیری تا آخر این ویدیو رو ببین. خب اولین کاری که باید انجام بدیم اینه که گوجه هامونو برای سس مارینارا آمادهشون کنیم و بذاریمشون داخل فر یک حرارتی ببینن که پوستشون رو جدا کنیم و بعد ازشون استفاده کنیم برای مرحله بعد. در حین اینکه گوجه هامون داره میپزه سس پستومون رو درست میکنیم و بعد که گوجه ها درست شد ادامه سس مارینارا رو درست میکنیم. سس پیتزا بسیار بسیار توی طعم پیتزا مهمه. اینایی که حالا کچاپ میزنن روی پیتزا یا چیزای دیگه واقعیتش من به شخصه نمیپسندم، چون اصلا طعم اصلی پیتزا اون سسیه که شما روش میدی و خب اگه قراره کچاپ کسی بخوره دیگه اون پیتزای ناپولیتن یا پیتزای ایتالیایی نیست. این آقا راوی بچه ما، بچه دوممون، بسیار سر صدا میکنه. نمیدونم توی دوربین و فیلم صداش میاد یا نه، بعدا میاریمش جلو کات. فعلا داره بازی میکنه. یه دونه فلفل دلمه را با گوجه هامون میذاریم داخل فر که بپزه و داخل سسمون میخوایم ازش استفاده کنیم. خب تا گوجه هامون و فلفل دلمه یه حرارت ببینه که راحت پوستش کنده بشه، ما سیرامون رو شروع میکنیم به خورد کردن. مقدار لازم همه مواد اولیه داخل دیسکریپشن هست، ولی برای این میزان سس که حالا موادم میگم، ما 50 گرم خلال بادوم زمینی داریم، 50 گرم گردو داریم، 100 گرم روغن زیتون، 2 گرم اورگانو، 1 گرم هل باد، 1 گرم پاپریکای دودی، 1 گرم فلفل قرمز و 1 گرم پرک فلفل. تا زمانی که اونا چیز میشه، ما اونا یکم حرارت ببینه که پوستشون کنده بشه، ما سیرامون رو خورد میکنیم که بعد داخل هر دو تا سس ازشون استفاده بکنیم. 4 تا 5 تا حبه سیر کافیه، ولی خب در کل سیر سلیقه‌ایه. من چون خودم خیلی سیر دوست دارم و اصلا من نظرم یکی از اصلی ترین مواد غذاییه که داخل غذاها استفاده میشه، میزان سیر بیشتری استفاده میکنم. اگر شما سیر دوست ندارین، به ازای مثلا برای سس پستو که حالا 100 گرم روغن زیتون یا قراره با ریحون و غیره قاطی بشه، 2 تا حبه سیر کفایت میکنه. یعنی فقط اون عطر اولیه سیر رو داشته باشه دیگه. بیشتر از اون بستگی به سلیقه شما داره که دوست دارین این بیشتر باشه یا کمتر. من چون قصد دارم که تعداد پیتزای زیادی بپزم و قراره که ببرم خونه پدر مادرم و اونجا با خانواده میل کنیم، خب همه موادم یکم مقدارش زیاده، تقریبا به ازای 20 نفر من دارم مواد آماده میکنم و سس. چون قراره که سیرامون بلند هم بشه، یعنی کلا مواد قراره با هم بلند بشه، ما الان همه سیرمونو، یعنی سیر رو کامل له نمی کنیم، همین که خورد بشه کفایت میکنه.
نصف سیرمون رو نگه میداریم برای سس مارینارامون تا گوجه ها آماده بشه و برشته بشه. این فلفل رو من خورد میکنم برای همون سس مارینارا که البته بعد میره داخل بلندر و اونجا هم خودش خورد میشه. ما اینجا تا جایی که بشه خوردشون میکنیم. مواد سس پستومونو همه رو با هم دیگه میریزیم داخل بلندر. پسته گردو. یه نکته ای که هست، کلا شما میتونین این سس ها هم با گردوی تنها بپزین، هم با در واقع مغز بادوم زمینی تنها. دو تا نکته داره، یکی این که بادوم زمینیتون رست شده نباشه، بو داده نباشه. نکته اصلی سس پستوی اصلی با دونه کاجه و خب دونه کاج یه مقدار توی ایران سخت پیدا کردنش، یعنی کم گیر میاد. برای همین من دارم از این استفاده میکنم، از این رسیپی، ولی رسیپیه به شدت خوبیه. روغن زیتون 100 گرم. اگر بعد از این که شما مخلوط کردین موادو و باز دیدین که مواد اون روانی لازمو نداره، خیلی سفت شده، میتونین که بعد مجدد روغن زیتون اضافه بکنید. خب یک مقدار نمک و فلفلم اضافه میکنیم بهش. فلفل سیاه خیلی نه. مهمترین چیزی که هست اینه که ما داخل سس پستو پنیر پارمزان داریم، ولی پنیر پارمزان بیرون از یخچال آب میشه و خب اون کیفیت خودش رو از دست میده. آخرین چیزی که اضافه میکنیم پنیر پارمزانه، خیلی زیاد نه، خیلی کم. در حد 1-2 قاشق غذاخوری کافیه. ما اینو بلندش کنیم. میتونین به جای ریحون ایرانی، یعنی میتونین که اصلا توی رسیپی اصلیش ریحونمون ریحون ایتالیاییه. ریحون ایتالیایی خیلی عطر خیلی بیشتری از ریحون ایرانی داره. به طعمشو میچشیم، مزه بهش میده. یکم دیگه ریحون میگم، اگر از ریحون ایتالیایی استفاده میکنی خیلی کمتر باید ریحون استفاده کنی. یکم دیگه روغن زیتون و نمک. خب سس پستومون به غلظت مناسبی که برای کف پیتزا لازم داریم رسیده و حالا دیگه ما میریم سراغ درست کردن سس بعدیمون. اینو داخل یه ظرف میریزیم، بلندرمون رو تمیز میکنیم و بعد برمیگردیم با سس مارینارا. گوجه ها و فلفل دلممون پختن، خیلی داغن، میذاریم یکم حرارتشون رو از دست بدن و بعد پوستشون به راحتی کند. البته همه الان هم مشخصه، ببینید همه الان کاملا راحت، ولی خب من دستم میسوزه. سبزی های دوست داشتنی
این سس کمتر نیاز به ریحون داره نسبت به سس پستو. اونقدر ریحون ما فقط به خاطر اینکه اون عطر رو بده. اینا یکم سرد شد و ما شروع میکنیم پوست گرفتن. خیلی توی پوست گرفتن هم حساس نباشین، ولی ما عمده پوست رو میگیریم، مخصوصا در مورد گوجه که حالا ترش نشه، ولی حالا یکی دوتاش مون برای ترشی گوجه مشکلی نداره. ضمن اینکه یک کوچولو هم اگر دوست داشتین بعد که این سس در واقع خواستین بلندش کنین، یک کوچولو سرکه بالزامیک اگه بهش بزنین که میگم یک کوچولو میتونین حذفش کنین ها. در حد یک قاشق غذاخوری، به خاطر اینکه اون سرکه باعث میشه که محیط اسیدی که درست میکنه اون عطر و طعم‌های ادویه ها بهتر در بیاد. این پوست گوجه ها راحت تر کنده میشه. هر چیش که سخت کنده میشه رو خیلی نمیخواد حساس بشین روش. مثلا اینو من با پوست میندازم. اصل قضیه ما اینو تلاش کردیم که اون طعم دودی رو داشته باشیم. اینکه پختیمشون میخواستیم طعم دودی داشته باشه، اضافه بر اینکه خب پوستشون هم راحت تر گرفته میشه. هنوزم داغه. ببینیم من برات آموزش و در واقع لذت شما دارم اصلا خود زنی میکنم، دارم خود سوزی میکنم. پس بیاین و اگه از این نوع کلیپ ها دوست دارین ما رو سابسکرایب کنین. ضمناً بعدش قراره یه پیتزا بپزیم که آموزشش این بالا یا این بالا براتون میذارم، حتما ببینین. اگه از این سبک ویدیو دوست دارین حتما ما رو سابسکرایب کنین. مطمئن باشین که غذاهایی رو اینجا یاد میگیرین که باعث میشه که حس کنین واقعا هر روز دارین توی رستوران های چند ستاره غذا میخورین با یه سطح و لول دیگه، اصلا توی لیگ دیگه قراره بازی کنین. پس ما رو لایک کنین، سابسکرایب کنین تا هر روز غذای رستورانی با درجه کیفی بالا، البته از نظر بهداشتی خیلی به من گیر ندید. آقا من غذا رو خودم قراره بخورم، هر وقت قرار شد از شما غذا درست کنم قطعا همه نکات بهداشتی رو بیشتر رعایت. بلند سوختم، آه جان سوز دارم الان. آه تزدمون مادر جون، بچه‌مون هم این پایین سوسیس خوابیده، بگیرش. گوجه هامون رو کامل پوست گرفتیم، ریحونمون رو ریختیم، 2 قاشق رب، 2 قاشق غذاخوری رب میریزیم، فلفل قرمز، پرک فلفل. نگران تند شدن نباشین، این غذا تند نمیشه چون این سس قراره فقط تاپینگ کف پیتزا باشه. پاپریکا دودی، اورگانو و هل بادمون رو یک کوچولو میخوام اول توی هاون بکوبم چون ممکنه درست خورد نشه. فلفل و سیری که از قبل خورد کرده بودیم و بهش اضافه میکنیم. اورگانو رو یکم میکوبیمش. اگر اورگانو هم نداشتین میتونین از آویشن استفاده کنین. تقریبا عطرشون توی یک سبکه. اورگانو خب خیلی عطر بیشتری داره. اگر حالا دسترسی نداشتین به اورگانو میتونین آویشن استفاده کنین. آویشن کوهی هم همون عطر قوی اورگانو رو تقریبا داره.
اورگانو و هل باد. هل باد قراره یکم طعم دودی، ما هم گوجه هامونو هم گوجه ها رو توی فر حالت کبابیشون کردیم که هم اونجا یکم طعم دودی بگیره، هم با اضافه کردن هل باد یکم طعم دودی به گوجه و سسمون میدیم. از ادویه های اسموکی دودی استفاده نکنید، اینا اصولا مشکلات سرطان زایی دارن و درسته خیلی اون عطر دود اونا به شدت قوی تره، ولی خب اون مشکل هم داره. خیلی خب ما همه مواد رو قاطی کردیم. چیزی که فقط لازم داریم خیلی کم فلفل سیاه که حالا من ترجیح میدم از این فلفل رنگیمون استفاده کنیم، چون فلفل سفید یک طعم تخمیری جالبی داره، خیلی کم، زیاد نمیزنیم. و نمک، یک کوچولو هم سرکه بالزامیک، خیلی کم سرکه بالزامیک، همون در خودش کافیه، بیشتر نه. اونم به خاطر اینه که محیط اسیدی که درست میکنه باعث میشه که عطر ادویه ها بهتر در بیاد. نمک هم همونجا اضافه میکنیم و بعدم میذاریمش روی بلندر. بعد باید بریزیمشون داخل یه قابلمه کوچیک و در واقع بپزیمش سسمونو. فن آخر استاد روغن زیتون. روغن زیتون اصلا حدیث اومده که غذای ایتالیایی روغن زیتون نداشته باشه اصلا نمیشه. فن آخر استاد بود. ولی روغن زیتون اول کار نمیریزیم، چون اگه زیاد ترکیب بشه با مواد باعث میشه که یه حالت امولسیون مانند درست کنه و سفید میکنه این سستونه. ببینید الان چقدر قرمزه. حالا من آخر یکم باید اینو در واقع ترکیبش بکنم. میچشیمش انگشت خودم. به به قول یک بنده خدایی به به به. خب یه کوچولو دیگه که ترکیبش کردیم دیگه میره که بره داخل. من استاد کثیف کاریم، از اساتید مجرب این حوزه هستم. بله با دستت، بله با تشکر. این سس الان باید بره شروع کنه جوشیدن که هم عطر و طعم در بیاد از توی ادویه ها و رنگ ربم باز بشه. با تأخیرم من حرف میزنم دیگه، همینه که هست. خستم آقا، خسته. الان 24 ساعته درست نخوابیدم. درست که اصلا نخوابیدم. مواد مخلوط شدهمونو میذاریم روی گاز، شروع میکنیم با حرارت بالا. به محض اینکه به جوش افتاد حرارت رو خیلی خیلی کمش میکنیم و میذاریم حدوداً 1 رو 20 دقیقه این با حرارت خیلی کم ریز جوش بزنه. به ریز جوش که افتاد داخل فیلم نشون میدم. خیلی کم
ما نیاز به شکر داریم در حد 1 قاشق چای خوری. این شکر اصلا قرار نیست که در واقع طعم این سس ما رو شیرین کنه، یعنی اصلا اگه شیرین کنه این سس هیچ ارزشی نداره و قراره که صرفاً تعدیل کنه طعم اون سرکه بالزامیکی که ما داخلش زدیمو، که ترشی اونو تعدیل کنه. داره شروع میکنه که قل بزنه. تقریبا 1 رو بعد این سس به همین صورت 1 رو 20 دقیقه قل بزنه تا آماده بشه. وقتی آماده شد رنگش هم قرمزتر میشه. هر چقدر که این سس بمونه رنگش باز میشه، عطر و طعمش هم بهتر میشه. لازمه که چند ساعت این مواد با هم دیگه بمونه که عطر ادویه ها داخل سس آزاد بشه. خب 2 تا از خوشمزه ترین سسای پیتزا رو براتون درست کردیم. اگه دوست دارین مرحله بعدش هم ببینیم که با این سسا قراره چی جوری پیتزا درست کنیم، یه پیتزای ناپولیتن و حالا ناپولی نتن هر دوتاش. ما رو سابسکرایب کنین، فالومون کنین و از زندگی لذت ببرین. با تشکر از تماس شما. خدا نگهدار.